خب ام، سیمران جان، من دوست دارم که تو امروز درباره دیدگاهت درباره جهان بینیت و یا باورت در مورد مذهب صحبت کنیم. تو به من گفتی که پدر و مادر هر دو از هند هستند و هر دو از یک خانواده سیک هستند. پدر تو سختگیرتره ولی مادر تو زیاد سختگیر نیست. و یک برادر داری که اون هم زیاد سختگیر نیست. من تصور میکنم که برادر تو که 2 سال از تو کوچکتر هست در امریکا به دنیا اومده. درسته؟ آره درسته. طبیعی هست چون که در امریکا به دنیا اومده بیشتر فرهنگ امریکایی داره. آره حالا درسته. اول دوست دارم بدونم که پدر و مادر تو کی به امریکا آمدند؟ ام، در اصل پدرم هرگز آمریکا جا نشد. زندگی ام، نکرده، هیچ وقت نیومده. آره اون هنوز توی آفریقا زندگی میکنه. اما مادرم در کجای افریقا زندگی؟ لایبریا، کشور لایبریا. خب از سال 1987. از ام، 1987. آره. و چرا در لیبریا زندگی میکنه؟ کارش او اونجا هست؟ این داستان خیلی طولانی هست. آره به خاطر کارش اونجا هست؟ آره خیلی خوب، بسیار خوب. و مادر تو خب پدر و مادر تو کجا با هم آشنا شدن؟ در هند؟ در هند. در اصل خواهر مادرم یعنی و خاله تو؟ آره و برادر پدرم، عموی تو؟ عمویم مهم. با هم ازدواج کردند آها درست. و از خانواده آنها دیدار کردند و ازدواج سنتی بود، یعنی که arranged بود هماهنگ بین. شده بود. ازدواج برنامه ریزی شده یا ازدواج از پیش هماهنگ شده؟ We use the verb as پیش so previously، هماهنگ شده arranged. ازدواج از پیش هماهنگ شده یا ازدواج از پیش برنامه ریزی شده. It's a complex structure. So I can write it for you here. از پیش هماهنگ شده is one option. Or you could say از پیش برنامه ریزی شده. از پیش برنامه ریزی شده. They are both synonym and you could use them interchangeably. یعنی ازدواج خاله تو با ازدواج عموی تو اتفاقی بود ولی ازدواج مادر تو با پدرت هماهنگ شده بود. ازدواج مادر هر دو، یعنی هر که هر ازدواج هر دو هماهنگ شده بود. آره بسیار. ام، خب بعد و پدر تو بعد مهاجرت کرد رفت افریقا و مادر تو اومد امریکا؟ نه، مادرم هم به آفریقا رفت، ام، اما توی سال 1996 1996. توی لایبریا جنگ جنگ داخلی. جنگ داخلی. جنگ داخل شروع. جنگ داخلی. داخلی. internal so civil. جنگ داخلی. اوکی. توی اون سال جنگ داخلی شروع کرد و شروع شد به خاطر اون جنگ. بعضی از سفارت
سفارت ها که توی لایبریا وجود وجود داشت. وجود داشت. بسته شد. نه بسته نشد. نه that too. اما شهرونده اونا از لایبریا evacuate کردند. تخلیه کردن. تخلیه کردن is the word. تخلیه. تخلیه. تخلیه کردن is the word which means to, the word by word is an Arabic word combined with an auxiliary verb کردن. تخلیه means emptying. So and تخلیه کردن is to empty is evacuate. که اون سفارت ها شهروندان خودشون رو از کشور لیبریا تخلیه کردن. فهمیدم. چون برادرم توی نه چون برادرم شهروند آمریکایی امریکایی هست یا آمریکاییه. خب. اون سفارت آمریکا از یا به evacuate. Well, you don't need the preposition as. You don't need, so it's like raw. Right. Okay. سفارت آمریکا موفق شد. موفق شد. Succeeded, you want to say? Like because they agreed to evacuate him. It's perfect. موفق شد برادر من رو از لیبریا تخلیه کنه یا از لیبریا بیرون بیاره. You could say. I see. بیرون آوردن is well, if you are talking about individuals, the better way would be than بیرون آوردن, because it means to facilitate, to bring them out. That would be then the better option. If it is not an individual with a name, then you could use تخلیه کردن. For example, you could say در جنگ ایران و عراق ایران شهروندان خودش را از مرزهای عراق به سمت ایران آورد و شهروندانش را تخلیه کرد. آنجا را تخلیه کرد. Evacuate is rather, I mean, in Persian, you evacuate a place, not the people. I mean, it's more like systematic. In Persian. So you could, for example, you could say سربازان امریکایی هندوکش را تخلیه کردند. Right, which means word by word means that that means American soldiers, they evacuated Hundukush as a place. Because you said it like it's to empty a place. Exactly, but you cannot evacuate in Persian. I mean, you cannot evacuate a person. Okay. In that case, you would say سفارت امریکا در لیبریا شهروندان خودش رو از لیبریا بیرون آورد و لیبریا را تخلیه کرد. Because Liberia is now a place. But if it's about the people, it's better to use the word بیرون آوردن. بسیار خوب. بعد برادرت از لیبریا آمد امریکا. و بعد از اون وقتی که سفارت امریکا موفق شد که شهروندان خودش رو از لیبریا بیاره بیرون، برادر تو هم از لیبریا آمد به امریکا. آره، با مادرم و با مادرت اومد. و تو کجا بودی؟ با من تو هم بودی، تو هم لیبریا بودی. آره اما پدرم پدرم خواست که توی لیبریا بمونه. درسته. بمونه. بعد پس تو سال 1996 با برادرت، چند سالت بود اون موقع؟ کوچولو بودی خیلی. آره برادرم 5 ساله بود و تو 7 سالت بود.
من 7 نه 7 ساله ساله بود. بسیار. بودم. آره. بعد مهاجرت کردید آمدید امریکا و در کجا ساکن شدی در امریکا؟ کجا بودی؟ توی اولین استان مینسوتا. آها، در استان مینسوتا. مینیسوتا. آها. بعد چند سال در مینیسوتا بودی؟ تا 2013، یعنی 2013 اون وقت که کانادا رفتی. به کانادا رفتم. آره. به 2013. خب حالا بسیار خوب، الان من بهتر فهمیدم چون بخش گفته بودی had just these pieces here متاسفم and then خیلی no, no, I can گنگه. I could complete the puzzle now. اوکی بسیار خوب. حالا ببینم نظر تو درباره مذاهب و ادیان چیه؟ تو چی فکر میکنی؟ آیا تو خودت سیمران تو خودت رو یک سیک میشناسی؟ چطوری خودت رو هویت شناسی میکنی؟ ام، قبلا از رفتن کانادا، چون ببخشید، قبل از رفتن به کانادا. رفتن به کانادا، اوکی. ام، قبلا رفتن به کانادا یعنی که وقتی که توی مینسوتا بودم، اونجا به خاطر اونجا جامعه بیشتر نه، بیشتر مردم سیک سیک ببینم نداره. در مینیسوتا یک جامعه یا یک جامعه سیک نداره، یعنی آره آره آها، پس شما ام، اونجا تنها بودید. آره حالا به حالا یک سال دیگه، ببخشید من سوال میکنم، چرا رفتید مینیسوتا؟ چرا مینیسوتا؟ سوال خوبه. کسی خوبه. آشنایی داشتید، دوستی داشتید؟ آره آره آها. آره آشنایی خانواده یک ام، نه، یک زن که اونجا می ماند. یک زن که اونجا بود این اونجا بود. یا اونجا زندگی میکرد؟ آره. از آشناهای مادرت بود؟ نه، آشنای پدرم بود. و اون هم هندی؟ نه، اون هم هندی آشنای بود؟ آره آره آشنای واقعا هم همکاری پدرم بود. بسیار خوب. ام، اون وقت هر کسی فکر کردند که جنگ نه، داخلی همه فکر میکردند. آره، همه فکر. همه فکر میکردند که که اون جنگ ام، طولانی نخواهد شد. بود نخواهد شد. شد. ام، و پس از مدتها پدرم احساس کرد که این جنگ خیلی طولانی شده. شده. ام، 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 مادرم برادر یک آپارتمان اجاره کرد. بسیار خوب. و اومدید مینیسوتا. آره پس دلیل اصلی این که شما از لیبریا به مینیسوتا آمدید این بود که پدرش توی در مینیسوتا یک آشنا داشت. آره آره بسیار خوب. حالا سوال من این بود که آیا تو خودت رو به عنوان یک سیک هویت شناسی میکنی؟ هویت شناسی means self identification. هویت شناسی. گفتی که زمانی که در مینیسوتا بودی چون جامعه سیک نشینی اونجا نبود احتمالاً زیاد درگیر قضیه مذهب و درگیر قضیه فرهنگ سیک نبودی، ولی وقتی رفتی کانادا احتمال اونجا جامعه سیک نشین بزرگتر هست، درسته؟ خیلی بیشتر بزرگتر. آشنا شدی با مذهب سیک. آره آره آره. خب و اونجا ام، به temple I learned this فراموش کردم. چه کار؟ temple تمپل، آها، معبد.
معبد. Ma'bad. So you could use the word ma'bad. This is a which word by word is actually nomen loci in Latin we call it. That is the place of worship because that is mahal ibadat, right? Because ibadat is Oh, worshiping, right? You could also okay. use the beautiful Persian word niyayeshgah. نیایشگاه. And I explain you where this word does come from. The word niyayeshgah comes from the word niyayesh, and niyayesh is that Persian word for dua kardan. You know that dua kardan, right? Oh, yeah, So now to the pray. pure Persian word for that, which is a quite beautiful word, is niyayesh. So, and the verb that you're using with that is, of course, is an auxiliary verb niyayesh kardan. And the place of niyayesh is niyayeshgah. Like any other word, kargah, danishgah, خوابگاه, dormitory, Mhm, university, دانشگاه. mhm. So gah is actually in Persian means place. Nice. And نیایشگاه is the 100% equivalent to the word معبد. So you could say نیایشگاه سیک. Hmm. Um, وقتی کانادا مهم. مخصوصا توی شهر ونکوور بودم. درسته. um, خب. همیشه اور نه همیشه نه به نیایشگاه سیک مهم. نه رفتن به نیایشگاه سیک مهم. شروع کردم. مهم. شروع کردم به نیایشگاه سیک ها برم. مهم. آره. اوکی. Oh, okay, so I started to go there. درسته. خب. um, و درباره مذهب سیک um, نه یادگیری مذهب سیک مهم. شروع کردم و um, یک community جامعه. جامعه okay. مهم. یک جامعه پیدا کردم که توی مینسوتا پیدا پیدا نکردم مهم. بسیار خوب. نکرده بودم. مهم. یک جامعه سیک پیدا کردی که تو در مینوسوتا پیدا نکرده بودی یا نداشتی. درسته. مهم. بسیار خوب. ام، ام، اما ام، احساس اه، یک کم کم احساس کردم مهم. ام، که ام، احساس کردم که مذهب که ساختن انسانی آره درسته ساختن انسان. So building a human being you mean or humankind. نه like it's a like religion is a human construct. آها که مذهب یک فراورده یا فراورده is the product. فراورده فراورده is the product. You could use it always for everything almost. For example, you can say فراورده های شیری. So milk products. فراورده انسانی human product. فراورده is that what the man brings it up from the verb آوردن. فراوردن. So کم کم متوجه شدم که مذهب یک فراورده انسانی است یا ساخته دست انسان است. کوهنور. Beautiful. Beautiful. اوکی. خب. و به خاطر این به خاطر این به خاطر این خیلی زیاد متفاوت تاکید کرد like people
what I'm trying to say is that people, I think, used it as a form of creating differences or to emphasizing differences, labeling people, putting us in boxes that, oh, we do this and they do that. درسته و به خاطر این That's what I'm trying to بله say. منم توضیح میدم الان به فارسی به این جهت که مذهب یک فراورده انسانی است، یک مکانیسم دفاعی رو ایجاد میکنه که مردم یک مذهب با مردم مذهب دیگر مخالفت میکنن. حالا من بیشتر آن چیزی که برای من جالب هست این هست که آیا تو به صورت آکادمیک، یعنی به صورت علمی، شروع کردی که درباره مذهب سیک مطالعه کنی برای خودت، مثلا به اون فرهنگ آداب سیک رو مطالعه بکنی؟ مثلا من میدونم که در فرهنگ سیک یک قانون دارن که بهش میگن سیک رهاد مارایادا یا یه چیزی مثل this is the code of the conduct. آیا مثلا مطالعه کردی؟ میدونی چه جوری هست؟ آیا خوشت اومد؟ بدت اومد؟ چطور بود؟ Can you say that last part? Like if there's a code of conduct? There's a code of conduct that I think we have like Rehat Nam. Rahat, exactly. This Sikh Rahat Maryada or something like that. And oh my gosh, you know, wow, yeah. well, I mean, I studied in the Indo-Aryan religions a little bit, so incredible. Yeah. And خب بعد میخوام ببینم مثلا وقتی که با مردم سیک صحبت میکنی آیا به صورت روشنفکرانه intelligently، به صورت روشنفکرانه درباره مذهب خودشون میدونند یا فقط مثل مسلمانان، یهودیان یا مسیحیان فقط پیروی میکنن or just their followers؟ Is it that when you encounter people who are of Sikh background, like younger generation, older generation, is like that you have the perception that, well, they're different than other adherents of other religions, that they really critically or intellectually or intelligently, let's say, create a discourse and then they sit and think about their religion, they contemplate, or is like adherents of all other religions that were just following the religion. Just following. فقط دنبال میکنند. فقط دنبال. برای تو چطوری بود؟ آیا رفتی ببینی مذهب سیک چطوریه؟ جالب هست، جالب نیست؟ چجوری بود برای تو شخصا؟ for you personally, how was it? چطوری بود برای تو؟ چجوری کشف کردی؟ How did you rediscover the religion? How did you take distance from that ideology از جهان بینی؟ چطوری فاصله گرفتی؟ از کی به خودت گفتی من مذهبی نیستم؟ Since when? I mean, when was the starting point or the threshold or the verge or the change came that you said, no, from now on, I do not identify myself with my religion? یعنی دیگه این کدام لحظه بود که به خودت گفتی از الان من سیمران، من سیک نیستم؟ کی بود؟ چطوری بود؟ چطوری اتفاق افتاد؟ How did it happen in your life, if it happened? یک چیز که باید به شما بگم که هویت شناسیم هنوز میگویم که هویت شناسیم سیکم. درسته. اما اضافه میکنم که روحانیم، like spiritual. Spiritually به شکل روحانی. So از لحاظ روحانی، spiritually. لحاظ روحانی. مثلا که اون وقت در اصل توی دانشگاه هم تاریخ هند، تاریخ پاکستان، تاریخ این منطقه یادگیری این تاریخ ها شروع کردم و خیلی از متنها خوندم که
خیلی از متن‌ها خوندم که ام، ام، سوال کردن مذهبی یا درس سیک مهم. درس سیک شروع کردم. مهم. ام، مطالعه مذهب سیک یا پژوهش exploring آره پژوهش مذهب سیک. پس تو به صورت اکادمیک مطالعه کردی. حالا برای آره من همیشه یک جالب بود، مثلا من میدونم که در مذهب سیک خب جدای از اون دستورهای اخلاقی code of conduct، دستورهای اخلاقی آره code of conduct، یک قوانین دیگر هم هست. مثلا 5-6 تا قانون دارن سیک ها که مثلا باید همیشه موهاشون رو نباید بچینن که بهش میگن کش. درسته؟ آره موها نباید درسته بعد با یک دستار میپیچن که بکنم که در پنجابی هم بهش میگن دستار. آره درسته؟ یا دستار مثلا باید مثلا یک دستبند آهنی یا گردنبند آهنی داشته باشن که بهش میگن کارا استفاده میکنن. درسته؟ is it iron bracelet that they're using? آره Yes. Is it called kara, right? آره Or for example that there's also and so far is the masculine person, male person, they carry a kirpan. This is a dagger, right? واقعا هم زنان زنان هم حمل میکنند. I didn't know آره that. I thought that's just for men. مثلا آها. یک خواهرم و یک خواهرم cousin مهم. ام، خواهر میشه دختر دختر عمو یا امویم دختر عمو. Is it the daughter of the brother of your father? daughter of sister of my father عمه‌ام دختر عمه. دختر عمه مهم. اون کرپان میبره حمل میکنه. با خودش میبره یا حمل میکنه. حمل کردن. بعد ببین زیر لباس دیگه معلوم که نیست. It's just it's not visible, right? بعضی وقتها visible نیست معلوم نیست. معلوم نیست آها. اما وقتی به فرودگاه توی فرودگاه بعد در بیاره. آره course. بعد سوال من همین هست. حالا من این دو تا چیز رو من هیچ وقت مطالعه نکردم. من این سمبول ها چه سمبول هایی هستن؟ What does this symbolism do mean? مثلا این کش که مو رو کوتاه نمی کنند، خب، و با دستا چرا موشون رو کوتاه نمی کنند؟ میدونی؟ همیشه شنیدم که و امام سیک امام های سیک میگویند که کش یعنی مو اگر خدا اگر خدا نمیخواست به شما مو نمیداد. آره دقیقاً. دقیقاً پرفکت. اوکی. و به خاطر همین نباید مو رو چید. میدونی آخه بین یهودی ها هم میدونی نباید موهاشون رو بچینن. آره It's staggering similarities I see, right? There are also a very particular militant part of the Jews from 2000 years ago who were fighting against the Greek occupiers. They always had a dagger. And they had always to have it even when they were sleeping. And it's interesting to see that because the number of the Jews in the Indian subcontinent is so small that they cannot imagine that there was an influence from the Judaism into the Sikh religion. But they are, I think, my interpretation is, of course, that the meats are traveling, right? I think it's also like the region that they were in. So Punjab is in the northwest, like in that northern frontier. So because it was a frontier state, the region of Punjab was susceptible to a lot of hamle as rulers.
از طرف ایران یا از کجا؟ از طرف آره از درست طرف خاورمیانه درست و آسیای سنترال ایشیا آسیای مرکزی. آسیای مرکزی درست مخصوصا غزنوی غزنویان درسته که ترک هم بودن. درسته درست. شاید 15 بار به هند حمله کرد. و دوران افشاریان نادرشاه افشار چندین بار به هند حمله کرد. یعنی آره نادرشاه افشار و خیلی از ثروت هند را آورد ایران. اگر دوران رو ببینی بله مثلا این تخت پیکاک آره تخت طاووس، کوه نور. درسته بله کوهنور آره درسته. خب حالا این یک چیز. حالا بعد بستن اون کیرپان برای چی هست؟ What is the reason of wearing or carrying a dagger؟ علتش چیه؟ برای دفاع هست. It's for self defense. آره نه به according to one second بر طبق or بر پایه is even better on the pillars of according to the pillars of بر پایه سیک بر پایه مذهب سیک بر پایه مذهب سیک کرپان لازمه چون که protection برای دفاع مردم دیگر برای دفاع دفاع از مردم دیگر. خیلی جالبه. و خب بعد فلسفه این کرا چی هست؟ اون دستبند آهنی کرا قرار داشت اور قرار است قرار است که وقتی چیزی که درست نیست کار میکنیم وقتی کاری رو انجام میدیم که درست نیست آره این کارا واکنش نشون میده. It shows reaction. نه reaction نیست واکنش نیست reminds یادت میاد به تو یادت میاره این کار درسته این کار غلطه درست. بعد این جنس این دستبند از چی هست؟ این کارا از چه جنس؟ What material should it be? It has to be specific material. or چی باید باشه؟ iron از آهن باید باشه. چی؟ آهن not آهن without G at the end. آهن because آهنگ is the music, right? آره بسیار جالبه. خب پس تو خودت عملاً they say it's like it except like iron is it absorbs like vibrations, good vibrations really یعنی انرژی های خوب رو دریافت میکنه. آره کارما داره. میفهمم. خب حالا چیزی که برای من جالب است بنابراین تو خودت رو به عنوان یک فرد مذهبی هویت شناسی نمی کنی ولی فرهنگ سیک رو سنت سیک رو دوست داری. آره فکر نه شاید نمیفهمم. My question is, so you do not identify yourself necessarily as a religiously inclined person with the Sikh religion or with the restrictions of or restrictive measures of the Sikh religion, but traditionally and culturally you identify yourself as a Sikh person. I like some of the teachings, some of the spiritual teachings about بخشی از دستورهای روحانی سیک رو دوست داری. میشه چند تاش رو مثال بزنی؟ Can you bring some examples of those entities of the spiritual aspects of the Sikh religion that you appreciate and you identify with? یعنی که فرهنگی رو یعنی که کارهای بشارت humanitarian انسان دوستانه
انسان اور دوستانه. بشر دوستانه. اور بشر دوستانه. بخشر دوستانه. بشر دوستانه یا انسان دوستانه. بشر دوستانه. مهم. کارهای بشر دوستانه انجام میدیم. مهم. مثلا غذایمون به اونا مردم که غذا نیستند، ندارند، غذا ندارند. غذا ندارند، share. تقسیم میکنیم غذامون رو با کسانی که غذا ندارن تقسیم میکنیم. We share it. بسیار زیبا. خب ببینم آیا ممنوعیت هایی هم هست در فرهنگ سیک که تو دوست نداری؟ Are there some prohibitions and آره you don't like or you do آره not appreciate؟ چی هست؟ آره اون ممنوعیت ها چی هستند؟ ام مثلا توی مذهب سیک ترجیح نداره که با مردم غیر غیر سیک سیکا ازدواج کنیم. ازدواج کنی یا آشنا نه like bring into homes. یعنی یک فرد غیر سیک رو وارد خونه نکنیم. حالا آره سوال من این هست که سیمران جان آیا این ازدواج نکردن یا آشنا نشدن یا نبودن با غیر از سیک فرقی نمیکنه که اون فرد چی باشه؟ مسلمان، مسیحی، زرتشتی، یهودی، فرق نمیکنه. So there is no discrimination between whether he is Muslim, Christian, Zoroastrian, Jewish. As long as he is not a Sikh, they are equally discriminated. Is it like that? آره ولی خب من این که میبینم بیشتر مشکل سیک ها با مسلمان ها هست. من ندیدم که مثلا سیک ها با مسیحی ها درگیر بشن یا سیک ها مثلا با زرتشتی ها درگیر بشن یا سیک ها با یهودی ها درگیر بشن. Is it because of the regional conflict or it آره has nothing to do with that they have something particularly against the Islamic doctrine? teachings. Because of the neighborhood problem. It's about this constructed history that they ruled like the Mughal امپراتوری گورکانیا در هند حکومت کرد و خیلی اپرس کرد. تحت فشار گذاشت. چی؟ تحت فشار گذاشتن or زیر فشار گذاشتن. Putting under pressure. It is زیر فشار گذاشتن. یعنی اینکه پادشاهان گورکانیان هند سیک ها را زیر فشار گذاشتن. فشار. آره. بسیار زیبا، بسیار خوب، متوجه شدم. خب من فکر میکنم که این صحبت های روشنفکرانه these intellectual discourses would help you a lot to see the structure. آره. and خب من اینجا این قطع میکنم الان صحبتمون رو، بعد در مورد کلاس بعدی با هم صحبت میکنیم.